تئوری موسیقی قسمت سوم، برو بریم. درود، چطورین؟ امیدوارم که خیلی خوب باشین. آقا قسمت سوم تئوری موسیقی، 2 تا قسمت قبل رو حتما ببینید، لینکش رو میذارم توی توضیحات اگه ندیدین، چون خیلی مهمه که اون 2 تا رو قبل از این حتما دیده باشید. راستی اینو هم بگم، ببینید اصلا به این نگاه نکنید که من 2 تا ویدیو تئوری موسیقی گذاشتم این سوم میشه. خب شاید اگر اینو یکی دیگه میذاش 10 تا قسمت میشد. من اومدم خیلی ساده کردم و خیلی خلاصه کردم. حالا ویدیوها رو ببینید متوجه میشید. مطالبی که توش گفتم خیلی زیاده و تمام چیزایی که لازم دارید 99%ش هست. حالا الانم که بگم دیگه اصلا این قسمت یک چیزایی میخوام بگم که اصلا دیگه. خب بیایم اینجا. من اینجا یه سیکل آکورد دارم، منظورم یک سری آکورد متوالیه که توی گام سی ماژور هستیم. خیلی خب بریم. خب میخوام بهتون یه روش بگم که بیایید آکورداتون رو تنوع بدین و خیلی حس بهتری بگیره. ببینید مثلا این آکورد اگه همین 4 تا آکورد هی تا آخر تکرار بشه یه کمی خسته کننده است. من میام از اینا کپی میگیرم، میخوام توی بار دوم که این آکوردها تکرار میشن یه تفاوت ریزی بکنه، یعنی یه کمی فرق بکنه. یه کار خیلی ساده‌ای که میتونم انجام بدم اینه که بیام آکوردامو عوض بکنم. ولی حالا چطوری عوض کنیم؟ ببینید مثلا من میخوام آکورد اولمو تغییر بدم، خب که بار دوم که این آکوردا پلی میشه یه کمی تغییر بکنه، دیگه تکراری نباشه. میام اینجا توی این تمام آکوردایی که من توی گام سی ماژور دارم، توی قسمت قبل اینها رو دیگه کامل گفتیم. الان آکورد من چیه؟ اینجا سی ماژوره. آکورد اولم سی ماژوره. میتونم بیام از تو آکوردایی که بیشترین شباهت رو به آکورد اصلیم دارن یا آکورد دیگه انتخاب بکنم. خیلی ساده و باحاله. ببینید مثلا اینجا گفتیم سی ماژوریم دیگه. الان اگه دقت بکنید ای مینور هم، یعنی این آکورد هم با این آکورد اولیمون 2 تا نوت مشابه داره، فقط یه نوتش فرق میکنه. خب یا مثلا اینجا اگه بیایم این آخر ببینید این همون سی ماژوره. لا مینور هم همینطور، باز فقط یه نوتش فرق میکنه. حالا من میتونم بیام این آکورد لا مینور رو با این آکورد سی ماژورم عوض بکنم که ببینیم چی میشه. میام اینو یک کپی ازش میگیرم میارم اینجا. این یکی رو هم میتونیم امتحان بعد بکنیم ببینیم کدوم بهتره. حالا من اینو میارم میندازم اینجا ببینیم چی شد. باحال شد. ولی میخوام بیام یه معکوس بکنم، نوت بالامونو یه اکتاو بیارم پایین. اصلا خیلی خفن شد. دیدی که چقدر راحت اومدم نگاه کردم توی این آکوردایی که دارم توی گامم کدوم آکوردها 2 تا نوت یکسان داره با این آکورد اصلیم، فقط یه نوتش فرق میکنه، یعنی شبیه به آکورد اصلیمه. بعد از تو اونا انتخاب میکنیم. حالا من همینی که گذاشتم خوبه، ولی مثلا اینجا ما ای مینور رو هم داشتیم، میتونستیم اونو هم بذاریم. حالا میخوایم بیایم یه مثال دیگه. مثلا این آکورد سوممون میشه ای مینور دیگه. و ببینید یک چیز دیگه هم بگم، الان ای مینور درسته که نوت های مشابه داشت، ولی خب ما ای مینور رو اینجا داریم. اگه 2 تا ای مینور پشت سر هم باشن زیاد قشنگ نمیشه. پشت سر هم نه، یه آکورد فقط بینشون فاصله است، اینطوری خیلی قشنگ نمیشد. پس بهترین انتخابو کردیم. حالا میایم توی ای مینور میخوایم اینو هم جایگزین بکنیم، یه آکورد دیگه جاش بیاریم. نگاه میکنیم ببینیم کدوما مشابه. یکی که همین سی ماژور بود که اینو نمیخوایم چون داریم، همینجا داریم، هم آکورد اولمون، زیاد قشنگ نمیشه. نگاه میکنیم ببینیم دیگه با کدوم بیشترین شباهت رو داره. میبینیم جی ماژور، ببین، یا همین سول ماژور. نوت سول و نوت سیمون باهاش یکیه، فقط اینجا ما نوت ای رو داریم، اینجا دی رو داریم، یعنی یک نوت جابجا شده. حالا من به جای این که بیام این دفعه اینو کپی بکنم، میام همین ای رو تبدیل به دی میکنم، به همین راحتی. نوت پایمونم میشه سول دیگه، چون گفتیم سول ماژور. حالا ببینیم چی شد. خیلی قشنگ شد. یعنی اگر همین تکرار میشد اصلا یه حالت ربات گونه تکراری، حالت لوپ میگرفت. ولی الان چی شد؟ حالا اینا رو اگه بیایم فاصله هفتمش هم بذاریم، اینا همه رو توی قسمت‌های قبل گفتیم، واسه همین من توضیح نمیدم دوباره.
خیلی قشنگ شد. حالا اینو باز میشه بیشتر هم وقت بذاریم ببینیم مثلا آکورد 9 بهتره یا 7 بهتره، باز بیایم روی وایسینگش کار کنیم، مثلا اینو یکی ببریم بالا بیاریم پایین ببینیم چطوری میشه، ولی من خیلی دیگه نمیخوام وقت بذارم. ببینیم چی شد. حالا این اگه فکر میکنم پایین باشه، خیلی خب بیشتر از این نمیخوام وقت بذارم، اصل موضوع رو گفتم. حالا این کارو یه جور دیگه هم میتونیم انجام بدیم، یعنی بیایم آکورد عوض کنیم ولی آکورد این دفعه توی گاممون نباشه، خارج از گام باشه. ببینید ما یه چیزی داریم به اسم آکورد موازی. اینایی که دارم میگم خیلی ساده است، واقعا ساده است. اینجا رو ببین، آکورد موازی گفت، ببخشید گام موازی، آکورد موازی نه، گام موازی. ببین خیلی ساده، سی ماژور گام موازیش میشه سی مینور، اوکی؟ سول ماژور گام موازیش میشه سول مینور، ر مینور گام موازیش میشه ر ماژور. به همین راحتی هر گامی اگه ماژور مینورش میشه موازیش، اگه مینور ماژورش میشه موازیش. یعنی الان اگه گام من سی ماژوره، گام موازیش میشه سی مینور، سی یا همون دو. شما میتونید برید یه آکورد از توی گام موازیش بیارید. مثلا این آکوردها رو بشنویم. حالا من میخوام بیام این آکوردمو از توی گام موازیم که میشه سی مینور یه آکورد قرضی بگیرم، یعنی خارج از گام. ببینید من اینجا اومدم تمام آکوردایی که توی این دوتا گام داریم، یعنی گام سی ماژور و سی مینور، تمام آکورداشون رو گذاشتم. اینا آکوردای گام سی ماژوره، اینا آکوردای گام سی مینوره. میبینید که اینجا بعضی از نوتامو خارج از گام سی ماژوره، یعنی رفته روی نوتای سیاه. حالا من میخوام بیام یه دونه از این آکوردا رو با این آکوردی که اینجا توی گام دارم عوض بکنم که قشنگتر بشه. کاری که من همیشه میکنم اینه، میام نگاه میکنم ببینم کدوم نزدیکتر به آکوردی که دارم. الان آکوردم ای مینوره دیگه، نوت پایم ایه، چون نوت بیس معمولا نوت پایه است و اینجا نوت پایه من ایه و فاصله سوم فاصله پنجم اینم که فاصله هفتمشه میشه آکورد 7. حالا من میام اینجا پیش‌فرض فل استدیو رو میکنم مینور. ببین الان تمام این نوت های سفید توی گام مینوره، اینو میخوام بیارم توی مینور. الان این ای رو اگه یکی بیارم پایین میاد توی گام، یا اینو اگه یکی بیارم پایین میاد توی گام. اینا هم همینطور، این نوت پایمون شد چی؟ دی دیز ماژور. اینجا دی دیز ماژور داریم، ببین فاصله سوم فاصله پنجم، نیم یک یک و نیم دو، نیم یک یک و نیم. الان این آکورد من توی گام سی مینوره، یعنی خارج از گام. حالا پلی کنیم ببینیم چی میشه. باحال شد، یک حالت وهم طور گرفت. ببین اول چی بود؟ ببینیم، ببین یه نکته خیلی مهم داره، شما نمیتونید دو تا آکورد رو پشت سر هم قرض بگیرید. خب حواستون باشه یه دونه آکورد اونطوری از حس خارج شدن از گامو میده، اصلا قشنگ نمیشه. یه دونه آکورد رو من اومدم از گام موازی گرفتم و باز آکورد بعدی چی؟ توی گاممه دیگه، دوباره آکورد بعدی هم از مینور نیست، یه لحظه میره تو مینور دوباره برمیگرده. همین کارو میتونید توی تمام گام ها بکنید. اگه ماژور آکورد موازیش میشه مینور، اگه مینور آکورد موازیش میشه گام موازیش میشه ماژور. تا اینجای ویدیو اگه دوست داشتی یه لایک برای ویدیو بزن و سابسکرایبت هم چک کن که حتما سابسکرایب کرده باشی با زنگوله بغلش. نظرتو بذار برای آخر ویدیو، الان فقط درس رو گوش کن بریم. یه نکته هم حالا اینجا الان یادم اومد بهتون بگم، یک گام هم داریم به اسم گام نسبی. اینو میگم که دیگه قشنگ براتون بیفته، باز قاطی نکنید یه جا گفتن گام نسبی، چون اینا با هم فرق میکنه. گام نسبی گامیه که دقیقاً نوت‌های گام اولمون رو داره ولی باز دوباره برعکسه، یعنی اگه ماژوره این یکی مینوره، باز اگه مینوره این یکی ماژوره. مثلا گام نسبیه گام سی ماژور میشه
لا مینور. اوکی، حتما باید مینور باشه. اگه این ماژوره اون باید مینور باشه، اگه اون مینوره بعدیش باید نسبیش باید ماژور باشه. مثلا من الان نوت های گام سی ماژور رو میذارم. ببین اینا نوت های گام سی ماژوره دیگه. خب حالا من میام ازش دوپلیکیت هم میگیرم، میاد اینجا. الان من اگه گاممو لا مینور بکنم میبینید که تمام نوت های لا مینور دقیقاً همین نوتایی که توی گام سی ماژور من دارم. ببینید میام اینجا، اینو میذارم روی لا، اینو هم میام میذارم روی مینور. الان این نوت‌های سفید توی گام لا مینوره. میبینید که تمام نوت‌های سفید توی با نوت‌هایی که ما توی گام سی ماژور داشتیم یکیه. حالا این چطوری به دست میاد؟ چطوری گام‌های نسبی رو به دست بیارید؟ ببینید 1.5 پرده فاصله است بین گام‌های نسبی. یعنی الان من روی سی بودم، اوکی، سی ماژور بودیم دیگه، نیم یک 1.5 شد لا مینور. اوکی، حالا باز گام نسبی لا مینور 1.5 پرده میره بالا. اگه شما ماژور بودی 1.5 پرده میای پایین، گام نسبی ماژور تو به دست میاری. اگه مینور بودی 1.5 پرده میری بالا، گام نسبی مینور تو به دست میاری. مثلا یک مثال دیگه ما بریم. مثلا میام روی یک نوت گرز اف دیز مینور. خب نوتاشو میذاریم، اینا رو دیگه پاک میکنیم. گفتیم مینور رو بخوایم گام نسبیشو به دست بیاریم 1.5 پرده میریم بالا، نیم یک 1.5 میشه لا ماژور. لا ماژور میشه آکورد گام نسبی گام اف دیز مینور. حالا اگر ما بیایم دوباره اینو بکنیم لا ماژور، ببین نوتا رو ببین دقیقاً توی گامن. یه نکته خیلی مهم بگم، اینا فقط گام های نسبی هم هستن، یعنی فقط نوتاشون یکیه، با هم مساوی نیستن. گام سی ماژور گام لا مینور نیست، با هم برابر نیستن به هزار دلیل. چون اینا نوت پایه‌شون فرق میکنه. مثلا اینجا سی ماژور نوت پایه سیه، خب، ولی اونجا لاه، میشه لا مینور دیگه، نوت پایه لاه. بعد مثلا میگن آکورد سوم توی سی ماژور میشه یه آکورد، توی لا مینور میشه یه آکورد. پس اینا برابر نیستن، فقط نوتاشون با هم یکیه. اینم همینطوری میخواستم تو پرانتز بگم، ولی پرانتزش خیلی مثل که بزرگ شد. بریم یه چیز خیلی بمب بهتون بگم، یعنی این دیگه کلا همه چی رو تموم میکنه. دوباره اومدیم جای همین سیکل آکورد اولیه‌مون که خیلی خفن شد، نوتا 7 هم گذاشتیم. ببینید ما یه چیزی داریم به اسم آکورد گذر. یعنی چی؟ یعنی باعث میشه که قشنگتر از یه آکورد بریم به یه آکورد دیگه. این اتفاق خیلی بهتر بیفته. مثلا اینجا رو ببینید، آکورد آخر و آکورد اولم یکیه. خب من اینجا میخوام یک کاری بکنم که قشنگتر از این آکورد بره توی اون آکورد. میام از آکورد گذر استفاده میکنم. حالا یعنی چی؟ چطوری آکورد گذر بسازیم؟ من میام اینو نصف میکنم و یک دونه نوت میام بالاتر. مثلا اینو میذارم ببینیم که چی میشه. همینطور که میبینید این دوتا نوتمون توی گام نیست، اینا رو میارم پایین. ببینیم به این میگن آکورد گذر. حالا ما دو نوع آکورد گذر داریم. خفنه اینی که الان بهتون میگم. این یکی اگه دقت کنید تمام نوتاش توی گامه. یکی دیگه هست بهش میگن دامیننت دوم. نوتاش خارج از گام میشه ولی اصلا یه حس خیلی خوبی ایجاد میکنه. ببینید الان من میخوام یه دامیننت دوم بسازم. میایم یه جای دیگه از این سیکل آکوردمون، مثلا اینجا ویدیو رو خوب دقت کنید چون فرمول داره. فرمولش رو بنویسید یا حفظ کنید، حفظ میشید سریع. میایید اینجا به آکورد بعدیتون نگاه میکنید. خب نسبت به آکورد بعدیتون، نوت پایه آکورد بعدیمون چیه؟ لا. اوکی؟ فاصله پنجم نسبت به نوت پایش، فاصله پنجم میشه چی؟ ببین 1 2 3 4 5 میشه ای. بعد از همین نوت یه آکورد ماژور میسازید دیگه. اینجا مهم نیست تو گام باشه یا نه، در هر صورت آکورد ماژور میسازید. فرمول آکورد ماژور چی بود؟ 2 پرده 1.5 پرده. مینور بود 1.5 پرده بعد 2 پرده، ماژور بود 2 پرده بعد 1.5 پرده. 2 پرده میرن بالا، نیم 1 1.5 2 نیم 1 1.5. اوکی؟ این نوت پایه‌مون هم میایم بیسش رو میذاریم. دیدی؟
اصلا یه دنیای دیگه میشه. ببین حالا یه مثال دیگه هم براتون بزنم که دیگه این قشنگ جا بیفته، چون خیلی مهمه، من خیلی از این استفاده میکنم. مثلا اینجا نوت پایه‌مون چیه؟ ای. فاصله پنجم نسبت به نوت پایه آکورد بعدی 1 2 3 4 5 میشه بی، یعنی سی به اصطلاح. حالا ازش آکورد ماژور میسازیم. نیم 1 1 و نیم 2 نیم 1 1 و نیم. اوکی. حالا میام این نوت بیسش هم دوباره میذارم. ببینید چقدر بیسش زیاده. میام اینجا میبینی چقدر فرق میکنه، اصلا یک حس دیگه ای میگیره. میام 7 هم میذارم ببینیم چی میشه. اصلا خیلی خفن شد. اینو دقت داشته باشید، نکتهش اینه فاصله پنجم که شروع کردید ماژور حتما میسازید، مینور دیگه اصلا تو گام. الان ببین این نوت من تو گام نیست، این تو گام نیست، اصلا مهم نیست. اینم از این. یعنی این چیزی که الان بهتون گفتم ارزشش از چی بگم بیشتره، شاید 100 میلیون ارزششه. همین دیگه، چی میخواین؟ هر چی که چیز باحال توی تئوری موسیقی هست دارم بهتون میگم. در مورد اینکه قسمت بعدی در مورد تئوری موسیقی باشه یا نه نمیدونم، چون من تمام سعیم اینه چیزایی رو بگم که شما واقعا به دردتون میخوره. نمیخوام بیام چیزای اضافی بگم، اگه اونطوری باشه شاید 20 قسمت بتونم بسازم بازم کم باشه. خیلی خب، لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. یه نظری بنویسید در مورد تئوری، نمیدونم هر چی، یک استیکر بذارید برای حمایت. و همین تا ویدیو بعدی که نمیدونم چیه واقعا، بعد فکر کنم ببینم چی بسازم. دمتون گرم، تا ویدیو بعدی میبینمتون.